درود به همه شما بینندگان. اینجا چنل راز، منم فراز هستم و خیلی خوش اومدی به یکی دیگه از ویدیوها. امیدوارم که این ویدیو برات جذاب و لذت بخش باشه. هرچی که تو زندگی بیشتر شاد باشی، درای موفقیت بیشتری به روت باز میشه و موهبت‌های بیشتری نصیبت میشه و لازمش اینه که بدونیم که خودمون مسئول زندگیمون هستیم. قراره که فرکانس ذهن خودمون رو روی شادی و امید تنظیم کنیم که اگر این اتفاق بیفته، به واقع نیرومندترین انرژی کائنات هم قادر نیست اونو از ما پس بگیره. پس قراره با هم دیگه چند دقیقه همسفر باشیم، از هیاهو و شلوغی‌های روزمره فاصله بگیریم تا آرامش گرمای کلام حافظ رو با هم دیگه بچشیم. منم قول میدم با دقت و موشکافانه پیام حافظ رو از دل غزل برات پیدا کنم، طوری که برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یک کمی هم دل بدی. قبلش هم اینو بگم چقدر خوبه که نه، به نظرم آرامش توی اونه که آدم اون حد و مرز بین سپردن و تلاش کردن رو بفهمه و اینو فقط میشه با صبر کردن و قدر شناسی به دست آورد. حالا شاید ذهن یکم درگیر بشه که خدایا فراز چی داری میگی؟ درست حرف بزن ببینیم چیه ماجرا اینه که باید یک جاهایی سهم و نقشمون رو انجام بدیم، یک جاهایی باید بسپاریم. اون جایی که قدرتشو داریم باید تلاش کنیم که تغییر کنیم، ولی یه جاهایی هستش که این اتفاق نمیفته، باید بپذیریم و زور الکی نزنیم. و این دقیقاً همونجاست که خلیل جبران میگه که خداوند آرامشی عطا فرما تا بپذیرم آنچه را که نمیتوانم تغییر دهم، شهامتی که تغییر دهم آنچه را که میتوانم، و دانش و بینشی که فرق این دوتا رو بدونم. یعنی فکر میکنم میگه ته خوشبختیه دونستن این درک و آگاهی که کجا باید تلاش کنی، زور بزنی، پا رو بذاری رو گاز و کجا باید رها کنی و سهم و نقش تو که انجام دادی نتیجه رو بسپاری به خدا. این به نظرم دیگه ته خوشبختیه. از خدا میخوام به هممون کمک کنه این درک و آگاهی رو داشته باشیم که فقط هم فهمیدم با صبر کردن و با قدر شناسی و سپاسگزاریه و با تکرار و تمرینه که به اون درک میرسیم، به اون دانش میرسیم. الهی که برای هممون رقم بخوره. بریم سراغ پیام امروز. من چند ثانیه سکوت میکنم تا تو رفیق جان این فرصت رو داشته باشی که نیت کنی. یعنی چی؟ یعنی تصور کنی، تخیل کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظارش هستی تا ببینیم کائنات برامون چه پیامی رو امروز میخواد رقم بزنه. خب اگه آماده ای بشنویم غزل امروز. مژده ای دل که دگر باد صبا باز آمد، هدهد خوشخبر از طرف صبا باز آمد. برکش ای مرغ سحر نغمه داوودی باز، که سلیمان گل از باد هوا باز آمد. عارفی کو که کند فهم زبان سوسن، تا بپرسد که چرا رفت و چرا باز آمد. مردمی کرد و کرم لطف خدا داد به من، کان بت ماه رخ از راه وفا باز آمد. لاله بوی می نوشین بشنید از دم صبح، داغ دل بود به امید دوا باز آمد. چشم من در ره این قافله راه بماند، تا به گوش دلم آواز درا باز آمد. گرچه حافظ در رنجش زد و پیمان بشکست، لطف او بین که به لطف از در ما باز آمد.
بریم ما هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از حافظ شیرازی. وقتی که یه سرچی در رابطه با تاریخچه این غزل کردم متوجه شدم مال زمانی که مثل که شاه شجاع به یک جنگی میره و مجددا برمیگرده و ظاهرا پیروزم نشده و حافظ میگه که یک سری اشتباهات و یک سری از مسائل پیش اومده که هر کسی قدرت درکشو نداره. با این حال حافظ سرودی شاد میخونه، میگه چرا که محبوب داره به شیراز برمیگرده. این اتفاقو مژده‌ای برای دل خودش میدونه و به بلبل میگه که با زیباترین صدا نغمه بخونه و این حال خوبو به دیگران هم اطلاع بده. توی بیت اولشه که مشخصا داره میگه مژده ای دل که دگر باد صبا باز آمد. هدهد خوشخبر از طرف صبا باز آمد. میگه ای دل برات خبری خوش دارم، اینکه دوباره نسیم صبا وزیدن کرده و هدهد خوشخبر از جانب کشور صبا برگشته. هدهد پیک حضرت سلیمان رو داره اشاره میکنه که از طرف ملکه صبا برای سلیمان خبری خوش آورده. برکشه مرغ سحر نغمه داوودی باز که سلیمان گل از باد هوا باز آمد. میگه بلبل دوباره آواز خوش تو از سینه بیرون بده، چون که گل سرخ همانند حضرت سلیمان با باد هوا برگشته و میخواد که همه مطلع بشن از این موضوع. جلوتر توی بیت ششم که صحبت از انتظار و صبر میکنه که ما همیشه توی این کانال چقدر بهش اشاره کردیم، صبر صبر صبر، که به وقتش هزاران اتفاق رقم میخوره. میگه چشم من در ره این قافله راه بماند تا به گوش دلم آواز درا باز آمد. میگه انقدر من چشم انتظار این قافله کنار این راه نشسته بودم، منتظر ایستاده بودم تا اینکه بالاخره صدای زنگ کاروان به گوش دلم رسید. امیدوارم یه روزی اون چیزی که منتظرش هستی صداش به گوشت برسه، پیامی باشه، زنگی باشه، یکی زنگ خونت رو بزنه، یکی خبری خوش بده و امروز اون روزی باشه که همیشه منتظرش بودی. بریم با هم ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. چیزی که مسلمه، چیزی که بهش اعتقاد و ایمان و باور دارم و بابتش این پیامو دارم روزانه دریافت و ضبط و منتشرش میکنم و اگر ذره‌ای گوشه‌ای به کاری که دارم انجام میدم ایمان دارم، اینو با اطمینان دارم بهت میگم. این نکته قابل توجه توئه که نیتی که در سر داری به شدت نیکوه، به شدت خداگونه است و بهت تبریک میگم. اون وعده الهی که بعد از هر سختی آسایش قرار میگیره نصیبت شده و پیام داره میگه بعد از هر صبر و بردباری وصال یار میسر میشه و همیشه هم اینو گفتیم، وصال یار صحبت از عشق زمینی نیست. اون وعده‌ای که براش منتظر بودی، اون نیتی که در سر داشتی، اون هدفی که همیشه دنبالش بودی و خود این هدفه بعضی موقع میدونید شروع یک فصل جدید از زندگیه، یعنی باز یک راه جدید خودش اون میتونه باشه، یک نگرش جدید، یک تولد دوباره، این که به یک بلوغی برسی و بخوای مابقی فصول زندگی تو با یک نگرش جدید بخوای طی کنی، این خودش یک تولد دوباره از همیشه صحبت از این که بگیم با صبر و بردباری قراره بهش برسی، یکم عامیانه بهش نگاه نکنیم که بگیم خب حالا قراره به یک ثروتی برسیم، به یک معجزه‌ای بخوایم برسیم و چه معجزه‌ای بالاتر از این که امروز یک درک جدیدی نسبت به زندگی داشته باشیم، یک فهم جدیدی داشته باشیم و در سکوت این اتفاق بیفته و این نگرش و این شکفتن درونی باشه
و تو نمودش رو توی زندگی خودت بتونی حس کنی، اینکه تاب بیاری شرایطو و ببینی که خیلی هم شرایط ظاهرا بد نبوده. این یک دیدی میخواد که تا تجربهش نکنی شاید نسبت بهش حرف زدن یکم سخت باشه. پس در هر صورت هر آنچه که در انتظارش هستی با صبر و بردباری قرار برات میسر بشه. پیام ازت میخواد که همراهان دوره سختی خودتو، کسایی که توی شرایطی که نابسامان بودی، حال خوبی نداشتی، شرایط باب میلت نبود، کنارت بودن و فراموش نکنی و اینو بدون به زودی تمام کینه‌ها از بین میره و چقدر جالبه که بهت بگم دوستی هایی شکل میگیره، شرایطی جدید پیش میاد و بالاخره کسی پیدا میشه که حرف تو رو درک میکنه و از همه چی جالبتر و حیاتی تر این که درای رحمت خدا همواره برات باز میشه. پس رابطت رو باهاش بیشتر کن، نیروی برترت، پروردگارت، آفریدگارت، خدای خودت و هر اسمی که تو روش میذاری. و این بود پیام امروز. امیدوارم امروز بیواسطه حالت خوب باشه، بیواسطه بخندی و شاد باشی و این شادی صحبت از یک شکفتن نگرشی جدید در درون تو باشه. پوینده باشی و پایدار.